اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. تبت یدا ابی لهب و تب. بریده باد هر دو دست ابولهب و هلاک باد. ما اغنى عنه ماله و ما کسب. مال و ثروتش و آنچه به دست آورده بود به او سودی نبخشید. سیصلی نارا ذات لهب. به زودی به آتش شعله‌ور در خواهد آمد. و امرأته حمالة الحطب. و همسرش جمیل آن هیزمکش نیز وارد آتش می شود. فی جیدها حبل من مسد. بر گردنش تنابی از لیف خرماست.